سلام به همه فوتبال دوستان عزیز، خیلی خوش اومد می‌کنم دوستان فوتبالی. امروز می‌خوایم در واقع مهمترین خبرهای ورزشی روز رو با هم یه مرور داشته باشیم. امروز 12 خرداد ماه هست. می‌خوام ببینیم روزنامه‌ها چه تیتری زدن و یه روزنامه‌های ورزشی رو با هم یه مروری با هم داشته باشیم و ببینیم که تو دنیای ورزش چه خبر هست. اولین روزنامه ورزشی رو خبر ورزشی زده بالا سمت راست جام دراماتیک تقدیم به شان و انریکه که در واقع دختر لوئیز انریکه بود که به علت سرطان فوت شد و شنبه که فینال لیگ اروپا بود در واقع یه صحنه احساسی رقم خورد و لوئیز انریکه بعد اینکه حالا تونست در واقع اینتر رو شکست بده و در واقع پاریس سن ژرمن رو با اولین قهرمانی خودش برسونه، لباسش رو عوض کرد و روی اون لباس در واقع خودش بود، عکس در واقع یه حالت نقاشی مانند بود، نقاشی از خودش و دخترش بود که یه واقعا صحنه خیلی احساسی و دراماتیک بود برای همه فوتبال دوستان و در واقع واقعا لوئیز انریکه یه واقعا انسان خیلی جنتلمن و با شخصیته و واقعا روزای سختی رو گذروند و فردوسی هم که اشاره کرد که دنیا یه در واقع خوشحالی از ته دل بهش بدهکار بود. و ما در مورد بازی اینتر و پاریس سن ژرمن یه ویدیو ساختیم و پیش بینی خودمون رو گفتیم که من حالا نمیخوام از خودم تعریف کنم، ولی فکر نکنم شما تو هیچ جایی همچین ویدیویی دیده باشین. حتما بهتون پیشنهاد میکنم برین اون ویدیو رو نگاه کنین، برین داخل کانال و پیش بینی که ما از فینال اروپا، فینال لیگ قهرمانان اروپا داشتیم رو حتما برین نگاه کنین. یعنی من بهتون تضمین میدم که شما اگه اون پیش بینی رو برین نگاه کنین، هیچ جای یوتیوب و هیچ جا شما نمیتونین همچین محتوایی پیدا کنین که اینجوری در واقع بیاد و پیش بینی در واقع اینجوری بیاد و فینال لیگ قهرمانان رو پیش بینی کنه. حتما بریم اون ویدیو رو حتما تماشا کنیم. و ما تو اون ویدیو اومدیم خیلی جالب در واقع قهرمان لیگ قهرمانان رو پیش بینی کردیم و مطمئنم که اگه برین نگاه کنین شوکه میشین. بعد پاریس سن ژرمن شایسته ترین قهرمان فوتبال اروپا که تونست در واقع اینتر رو له کنه و 5-0 در واقع ببره و من اولش که در واقع اینتر تونست، من چون طرفدار رئال مادریدم، اولش که اینتر در واقع تونست بارسا رو حذف کنه خیلی خوشحال بودم، ولی بعد اینکه در واقع بازی اینتر رو جلوی پاریس سن ژرمن دیدم افسوس خوردم که گفتم ای کاش بارسلونا می اومد بالا و ما یه فینال خیلی جذاب رو میتونستیم تماشا کنیم. و الان دارم اعتراف میکنم که پشیمونم از اینکه بارسا نیومد بالا. اولش واقعا خوشحال بودم که بارسا حذف شد، ولی الان واقعا پشیمونم که بارسا حذف شد و با اینکه طرفدار رئال مادریدم دوست داشتم که بارسا بیاد بالا. یعنی با این بازی که اینتر کرد ترجیح میدادم بارسا بیاد بالا و جلوی پی اس جی بازی کنیم و مسلما یه فینال خیلی جذابتری رو میتونستیم ببینیم و دیگه کم کم فکر میکنم بازی به پنالتی ها میرفت اگه بارسلونا میومد بالا و یه فینال خیلی جذاب میشد. از این طرف لامین یامال، از این طرف دزیر دوه، یه فینال خیلی جذابی میشد. متاسفانه من فکر نمیکردم اینتر همچین عملکردی داشته باشه توی فینال و الان میگم ای کاش بارسلونا میومد بالا. حالا بگذاریم. تبریک میگم با هواداری بارسا که واقعا تیم خیلی خوبی دارن و من حدس میذارم که سال آینده احتمالاً بارسلونا بتونه عنوان قهرمانی رو به دست بیاره، چون تیم واقعا خفنی داره. حالا مگر اینکه دوباره بدشانسی بهش رو کنه. پایین در واقع نوشته دست تارومی از جام کوتاه ماند و متاسفانه من واقعا دلم برای تارومی سوخت و اینزاگی حالا شاید بدشانسی هم آورد. اگه اورال بیسک اگه مصدوم نمیشد شاید به تارومی هم بازی میرسید و 26 ساعت بعد از علی دایی دست تارومی از این جام کوتاه موند و نتونست در واقع. ما خیلی دوست داشتیم که یه ایرانی در واقع لیگ قهرمانان رو در واقع جام لیگ قهرمانان رو به دست بیاره، ولی متاسفانه اتفاق نیفتاد. امیدوارم سال آینده سال خوبی برای مهدی طارمی باشه و بتونه دوباره این موفقیت رو دوباره تکرار کنه. همین که فینال لیگ قهرمانان رفت اینتر با تارمی، برای تارمی خودش یه افتخار بزرگی بود. اما خب حالا مثل علی دایی ما کلا ما ایرانی آدمای بدشانسی هستیم. نمیدونم. تیتر بزرگی هم که شما دارین می‌بینین در واقع خریدهای پرسپولیس رو داره نشون میده که نوشته پرسپولیس 6 استقلال سیدورف. فعلا حالا کار خاصی انجام نداده. میگن که حالا سیدورف میخواد در واقع هم توی انتخاب سرمربی نقش داشته باشه، هم دو تا بازیکن خارجی میخواد بیاره. و الان خریدای پرسپولیس محمد حسین صادقی هست که ما توی ویدیو قبلی بهش اشاره داشتیم که احتمال زیاد محمد حسین صادقی رو پرسپولیس جذب میکنه. شکاری هست، فخریان هست، نیازمند هست، محمد امین کاظمیان هست و بیفوما. 6 خرید پرسپولیس هستن که یه خرید دیگه هم الان پرسپولیس یه خرید خارجی دیگه هم داره که اون هم الان بهش اشاره میکنیم. یه احتمال حضور در واقع دو تا پرسپولیسی در تراکتور که حالا معلوم نیست به کدوم داره اشاره میکنه. ممکن مثلا ترابی باشه. حالا باید ببینیم که کدوم دو تا پرسپولیسی منظورشون دو تا پرسپولیسی کدوم پرسپولیسی هستن، مثلا ترابی یا دانیال اسماعیلی فر. حالا باید ببینیم که کدوم یکی از اینا قراره برگرده به پرسپولیس. بازداشت دو ورزشگاه ایرانی به اتهام تجاوز که این سرنامه میگم برای فوتبال ما که اصلا همینجوری و ورزش فوتبال ایران، اصلا ورزش ایران که همینجوری در واقع بی‌اعتبار هست، با این کارا هم اعتبارش دیگه بدتر از اینا میشه. بریم در واقع روزنامه بعدی رو یه مرور داشته باشیم.
روزنامه بعدی روزنامه گل هست که یه عکس بزرگی از مارشالیپوف زده و نوشته پیام عجیب مارشالیپوف به مدیران استقلال که اگه جباری بمونه من نمیمونم و من به مارشالیپوف حق میدم و واقعا جباری سرمربی نیست. حالا استقلالی‌ها فکر نکنن که نمیدونم چند تا تیم لیگ یکی رو بردن و اومدن حالا با ناداوری قهرمان جام حذفی شدن، فکر نکنن جباری سرمربیه. واقعا جباری سرمربی نیستش و توی بازی‌های بزرگ و مخصوصا توی الان که رفتن مثلا آسیا، اونجا مطمئن باش استقلال رو در واقع به فنا میگیره. اینو شک نداشته باشین. این استقلالی‌ها باید به دنبال یه سرمربی درست حسابی باشن. از جباری سرمربی در نمیاد. فکر نکنین که چون قهرمان جام حذفی شدین با بردن چند تیم لیگ یکی و با ناداوری قهرمان جام حذفی شدین، فکر نکنین خبریه. و حالا استقلالی‌ها میان مثلا پرسپولیس رو مسخره میکنن که آقا شما با گل آفساید قهرمان شدین و با ناداوری. خب شما هم اومدین با ناداوری قهرمان شدین. یعنی ملوان عملاً باید استقلال یه اخراجی میداد و اگه استقلال 10 نفره میشد روند بازی عوض میشد و خود هوادار استقلال هم قبول دارن که واقعا در حق ملوان ظلم شد. یعنی اگه اونجا اصلا وار رو برای چی آوردین آقا؟ وار رو آوردین که این صحنه‌ها رو ببینین و اونجا اگه مطمئن باشین اگه استقلال 10 نفره میشد روند بازی عوض میشد. و خیلی جالب اینه که سپاهانی هم اومدن مثلا قهرمانی استقلال تبریک گفتن. پس این نشون میده که آقا سپاهان یا تراکتور اینا دنبال حق نیستن، اینا دنبال عدالت نیستن. یعنی اگه دنبال حق بودن، دنبال عدالت بودن، نباید قهرمانی استقلال هم تبریک میگفتن، چون حق ملوان هم خورده شد این وسط. پس دشمنی که سپاهان و در واقع تراکتور با پرسپولیس دارن و خود استقلال با پرسپولیس داره سر این نیست که آقا پرسپولیس با گل آفساید قهرمان شده یا پرسپولیس نمیدونم با کمک دولت قهرمان شده. اینا دشمنیشون و دشمنیاشون از روی حسادته. یعنی پرسپولیس 5 6 بار پشت هم قهرمان در واقع لیگ ایران شده. آقا بگیریم آقا یه سالش یا 2 سالش با ناداوری بوده دیگه، مابقی شد دیگه باید تبریک میگفتن. چرا مابقی سالها تبریک نگفتیم؟ همه سالا که پرسپولیس قهرمان شد که با ناداوری که قهرمان نشد. از اون 5 تا 2 بار شما بگید آقا با ناداوری قهرمان شده، مابقیش که با ناداوری نبوده که. پس چرا اون موقع شما تبریک نگفتین؟ نمیشه که یه تیمی 5 بار پشت هم قهرمان بشه و شما هیچ کدوم از این 5 بار رو شما تبریک نگین. خب پس این نشون میده که دشمنی که شما دارین با پرسپولیس از روی حسادت، نه از روی عدالت و آقا مثلا حق‌خوری و این چیزا. الان حق ملوان خورده شد. چرا سپاهان اومد به استقلال قهرمانی رو تبریک گفت؟ پس برای سپاهان حق‌خوری و نمیدونم ناداوری و عدالت و این چیزا مهم نیست. اگه مهم بود نباید قهرمانی استقلال تبریک میگفت. ولی الان مطمئن باشین که به جای مثلا همین استقلال پرسپولیس بود، سپاهان نمیومد تبریک بگه، میگفت که آقا حق ملوان خوردین شما، در حالی که اصلا اینا دنبال حق نیستن، دنبال اینن که آقا دشمنیشون از روی حسادته. پرسپولیس 5 بار عنوان قهرمانی، 6 بار عنوان قهرمانی رو پشت هم به دست آورد و یک بار هم هیچ کدوم از تیم‌های دیگه داخل ایران به پرسپولیس تبریک نگفتن. پس این نشون میده که آقا شما نمیتونید بگین که آقا پرسپولیس 6 بار قهرمان شده، هر 6 بارش هم ناداوری بوده. اصلا همچین وجود نداره. پس شما دشمنیتون از روی حسادته و فقط دارین ادا در میارین که آقا ما دنبال حق و عدالت و این چیزایی. الان ملوان رو حقش رو راحت خوردن و سپاهان اومد تبریک به استقلال. آیه هواداری سپاهان، شما مدیرای باشگاه سپاهان، شما دنبال حق نیستین، شما دنبال عدالت نیستین. اگه دنبال عدالت بودین نباید بس تبریک میگفتین. حالا بگذاریم از این ماجراها. پایین پاشازاده گفته که به خاطر جام حذفی از بازار عقب افتادیم. منظورش حالا بازار نقل و انتقالاتی که حالا من شنیدم استقلال خریدای خوبی میخواد انجام بده و چند تا بازیکن حالا لژیونر میخواد جذب کنه و بازیکنای خوبی میخواد جذب کنه. استقلال به نظر من توی نقل و انتقالات داره خبرایی که من شنیدم بازیکنای خوبی رو میخواد جذب کنه، ولی باید بدونه که سرمربی خیلی مهمتر از در واقع بازیکن هست و باید یه سرمربی درست حسابی جذب کنه و یعنی با جباری شما به جایی نمیرسین. میگم فکر نکنین که چون یه قهرمانی جام حذفی براتون همینجوری آورد و با بردن تیم‌های دیگه کی فکر نکنین که سرمربی خوبیه. روزنامه ایران ورزشیه که نوشته اسکواد متفاوت مقابل قطر کره توفیق اجباری برای امیر که من اگه جای امیر قلعه‌نویی باشم توی این بازی 2 تا بازی آخر فقط به بازیکن جوون میدون میدم و اگه امیر قلعه‌نویی میخواد در واقع تیم ملی ایران رو نجات بده و در واقع وضعیت تیم ملی ایران رو بهتر کنه، باید بازیکنای به درد نخور، بازیکنایی که پا به سن گذاشتن رو بذاره کنار، مثل جهانبخش، مثل سامان قدوس، اینا رو همه رو باید بریزه بره بیرون و بازیکن جوون بیاره. ما واقعا استعداد زیاد داریم توی باشگاه خودمون و بازیکن جوون استفاده کنه و میگم اگه قرار باشه که ما با این بازیکن‌های مسن رو به درد نخور بیام استفاده کنیم، مطمئن باشیم که توی جام جهانی خیلی در نتایج وحشتناکی در انتظار ما خواهد بود. اینو شک نکنیم و ما 6 تا از انگلیس خوردیم و مطمئن باشیم که اگه با همین تیم ملی با این بازیکن‌های مسن به درد نخور بخوایم بریم جام جهانی، وضعیتمون از این هم بدتر خواهد بود. و بریم روزنامه بعدی، روزنامه ابرار ورزشی رو یه مرور با هم بکنیم که نوشته جباری نقد است، نسیان رو رها کنید.
باید هوادار استقلال حواسشون باشه که جباری رو نکنن تو پاچتون، چون جباری میگم تو این حال و هوا نباشید که جباری برای شما یه جام آورد بعد سرمربی استقلال بمونه. اگه سرمربی استقلال بمونه مطمئن باشید شما هیچ جامی نخواهید گرفت. یعنی اگه بخواید باشگاه به یه جای درستابی برسه و یه جام درستابی مخصوصا تو آسیا بخواید یه حرف برای گفتن داشته باشید، باید حتما سرمربیتون رو عوض کنید. و بالا سمت راست نوشته که سگانه بی‌نقص که اشاره به سال در واقع درخشان پاریس سن ژرمن داره با لوئیس انریکه که تونست بعد سالها پاریس سن ژرمن رو به اولین قهرمانیش توی لیگ قهرمانان برسونه و واقعا شاهکاری رو داشت در واقع توی پی اس جی و نشون داد که به همه باشگاه‌ها که آقا با بازیکنان جوون شما میتونی همه چی رو به دست بیاری، با بازیکن جوون با استعداد. این البته اینو اشاره کنم که با استعداد خیلی مهمه، یعنی هر بازیکن جوونی نه، بازیکن جوون با استعداد. و لوئیس انریکه نشون داد که آقا برای موفقیت شما نیاز به خرج کردن پولهای هنگفت نداری، نیاز به امباپه و نیاز به نیمار و نیاز به مسی نداری و در واقع تونست با یه مشت بازیکن جوون و با استعداد البته تونست که جام لیگ قهرمانان اروپا رو بالا سر ببره. و این نشون میده که برای همین من همش تاکید میکنم که آقا به جوانای با استعداد بها بدین، نترسین از بازی دادن به جوونا. لوئیس انریکه به این بازیکنان میدون داد، سال اول نتونست قهرمان لیگ قهرمانان بشه ولی سال دوم اومد قهرمان شد و یه تیم منسجم و خیلی واقعا زیبا ساخت از پاریس سن ژرمن. و این نشون میده که شاید شما یه سال با بازی دادن به بازیکن جوان به موفقیت نرسید، ولی همیشه بازی دادن به بازیکن جوان و با استعداد همیشه نتیجه میده. شاید یه کم طول بکشه ولی همیشه نتیجه میده. و محمد حسین صادقی رو ما قبلا توی ویدیو قبلی اشاره داشتیم بهش که توی تامنیلمون گذاشته بودیم که احتمال اینکه پرسپولیس جذبش کنه هست که ششمین خرید پرسپولیس بود و صادقی هم به جمع در واقع پرسپولیسیا پیوست. محمد حسین صادقی هم در واقع استقلالی بوده، یعنی خودش استقلالیه، خودش هم گفت که توی برنامه زدن که استقلالیه، ولی خب میگه که بازیکن حرفه‌ای باید علاقه‌اش رو کنار بذاره، یعنی علاقه‌اش به استقلال بوده. کنانی زادگان هم اولش رفت استقلال ولی خب تو استقلال به جایی نرسید و الان تو پرسپولیس خب تونست به تیم ملی برسه و موفقیت زیادی کسب کرد. باید ببینیم که بعضی بازیکن‌ها هستن که تو بعضی تیم‌ها خوب جواب میدن، تو بعضی تیم‌ها خوب جواب نمیدن. و ببینیم محمد حسین صادقی تو پرسپولیس میتونه خوب جواب بده یا نه. معمولا خیلی کم پیش میاد بازیکنی بیاد پرسپولیس و جواب نده، یعنی بیشتر بازیکنایی که میان پرسپولیس معمولا تو 90% مواقع در واقع میتونن در واقع عملکرد خوبی داشته باشن. ادموند اختر گفته که جباری باید سرمربی بمونه و من الان دارم به هوادار استقلال میگم که اگه بخواید در واقع تیمتون سال آینده حرفی برای گفتن داشته باشه حواستون باشه که جباری رو نکنن تو پاچتون. این روزنامه بعدی روزنامه در واقع استقلال هست که حسابی برای استقلالی‌ها مایه گذاشته، چیز زده که آقا پیام پیشکسوت استقلال به ملوانی‌ها بیژن طاهری شلوغ نکنید، نه یه پنالتی زدن هم نداشتید. این چه ربطی داره؟ شما آقا حق ملوان رو خوردین، باید یه بازیکن اخراج میشد و عملا وار یه چیز الکیه، یعنی الکیه، واقعا الکیه وار. و اینجا اصلا نایه پنالتی زدن نداشتین چه ربطی داره به حق‌خوری ملوان؟ یعنی شما اگه بازیکنتون اخراج میشد اصلا روند بازی عوض میشد. و میگم یه حرفای چرت و پرت الکی میزنن، مضحک میزنن که اصلا خندش میگیره خودش. و این قهرمانی مخدوش نمیشود. جرزنی ممنوع آقای ملوان، که اصلا بحث جرزنی نیست، که بحث اینه که چطور شما میتونیم بگی آقا پرسپولیس با گل آفساید قهرمان شد. الان اینجا که ملوانی اعتراض میکنن که آقا حق ما رو خوردین، شما بازیکنتون باید اخراج میشد، اینجا دیگه اوضاع خوبه دیگه، اینجا دیگه جرزنی حساب میشه، اینجا جرزنیه. ولی اونجایی که مثلا پرسپولیس با گل آفساید قهرمان میشه و حالا داورم که خب آدمی دیگه، آقا اگه شما بگین که آقا نه بالاخره اشتباهات پیش میاد، خب داورم که آدمه ممکن اشتباه کنه. باز تو بازی پرسپولیس که داور آفساید اعلام نکرد ما وار نداشتیم، ولی اینجا که وار هم بود، یعنی شما با وجود وار هم باز هم ماسمالی کردین قضیه رو. یعنی عملا اگه اون صحنه میرفت وار باید عملا بازیکن استقلال باید اخراج میشد، چون بازیکن تک به تک میشد و جرزنی ممنون رو واقعا من نمیدونم اینجا میشه جرزنی، ولی اونجا که در واقع مثل رفسنجان میاد اعتراض میکنه و تیمای دیگه میان اعتراض میکنن که آقا در واقع صحنه مثلا آفساید بوده و باید قهرمانی پرسپولیس قهرمانیش الکی بوده، یا مثلا حامد تو همون بازی پرسپولیس و مثل رفسنجان باید اخراج میشد. چطور شما اون صحنه رو ندیدین؟ یعنی اگه مثل رفسنجان 10 نفری میشد پرسپولیس شاید اصلا میتونست گل بزنه و اصلا کار به اون گل آفساید هم نداشته باشیم ما. برای همین اگه بخواید خیلی منصف به قضیه نگاه کنید، اینجا اگه شما میگین جرزنی بس اونجا هم جرزنی بوده. یعنی اصلا میگم فوتبال ایران دلغک بازیه، واقعا یه مسخره بازیه. بریم روزنامه بعدی که روزنامه شوته که بالا هم راست نوشته حذف 6 بازیکن از فهرست نهایی تیم ملی و اگه این 6 بازیکن همون 6 بازیکنی باشن که مثل جهانبخش و مثل چه میدونم قدوس و اگه اینجوری بازیکن باشن واقعا من خوشحال میشم، چون بازیکنایی که مسن، بازیکنایی که باشگاه ندارن اصلا تیم ندارن، یه بازیکنایی که اصلا سنشون رفته بالا، اونا رو باید دیگه حذف کنیم. واقعا حال آدم به هم میخوره وقتی تیم ملی
تیم ملی محسن وقتی میبینه اصلا واقعا آدم حالش به هم میخوره. بالا سمت چپ پورعلیگنجی با پرسپولیس تمدید کرد. میگم عملکرد خط دفاعی پرسپولیس سال گذشته افتضاح بود. امیدوارم که پورعلیگنجی و کنانی و بتونن عملکرد خودشون رو بهبود بدن و درست کنن، چون ما تو خط دفاعی خیلی مشکل داشتیم پارسال. یه تیتری هم که هست اینه که وحید امیری آسانی پیوستن به تراکتوره که وحید امیری رو ما پرسپولیس خیلی دوست داریم، خیلی برای پرسپولیس زحمت کشید و اینو باید در نظر داشته باشیم که وحید امیری اگه از پرسپولیس بخواد در واقع جدا بشه، به علت اینه که پرسپولیس در واقع سهمیه بزرگسالش دیگه تکمیل شده و اگه دنبال اینن که بتونن سهمیه بزرگسال رو یه دونه دیگه اضافه کنن و اگه بتونن یه دونه دیگه اضافه کنن وحید امیری رو میتونن نگه دارن توی پرسپولیس. ولی خب اگه از پرسپولیس بره هر تیمی ما براش آرزوی موفقیت داریم و واقعا یکی از بازیکنایی بود که برای پرسپولیس خیلی زحمت کشیده و هر جا هست امیدواریم موفق باشه. اگه پرسپولیس بتونه یه سهمیه بزرگسالش رو یه دونه افزایش بده، میتونیم وحید امیری رو دوباره داشته باشیمش. سیدورف گفته که مهاجمی ارزانتر و گوزن‌تر از تیام میارم و خبر رسیده که پرسپولیس دنبال تیام هست. محمد تیام که توی استقلال عملکرد خیلی درخشانی داشت، ولی نکته اینجاست که هر بازیکنی که قبلا عملکرد درخشانی توی استقلال داشته اومده پرسپولیس عملکرد خوبی نداشته. مثل دیاباته که توی استقلال عملکرد خوبی داشت اومد تو پرسپولیس عملکرد خوبی نداشت. حالا امیدوارم برای تیام اگه قرار باشه بیاد پرسپولیس این اتفاق نیفته، چون تیام توی استقلال واقعا عملکرد خوبی داشت. نشه که بیاد پرسپولیس و اون عملکرد لازم نداشته باشه، یعنی از اتفاقات افتاده. و حالا سیدورف میگم حسابی میخواد برای استقلال مایه بذاره و بازیکن خوب خارجی بیاره و از اونورم میخواد یه توی انتخاب سرمربی هم نقش داشته باشه. نوشته ستاره هلندی از امروز برای استقلال سرمربی و بازیکن معرفی میکنم و حالا نمیدونم استقلال که کلا باشگاهش رو هوا هست، یعنی مدیریت درستابی نداره. حالا سیدورف میخواد براش چیکار کنه خدا میدونه. سیدورف سپر برای مدیران استقلال، یعنی میگم مدیر مثلا استقلال مدیر نداره، یعنی یه جورایی استقلال باشگاهش رو هواه. حالا هواداری استقلال میگن که آقا پرسپولیسیا نمیدونم با کمک دولت و با کمک نمیدونم وزیر و نمیدونم اینا قهرمان میشن. آقا شما باید اول ایبیابی رو اول تیم خودت شروع کنید. شما تیم خودت اصلا رو هواه، باشگاه خودتون رو هواه، مدیر نداری. شما انتظار نداشته باشین تیمی که مدیر نداشته باشه، مدیریت درست نداشته باشه بیاد قهرمان بشه. پرسپولیس اگه موفقیت میرسه رکن اولش مدیریت درستشه. یعنی درویشی که این همه مسخرهش میکنین و خیلی حالا مسخرهش میکنن، درویش درسته بالاخره نقطه ضعف داره، چیز داره، باگ داره، ولی مدیریتش تا یه حدودی واقعا درست بوده و استقلالی‌ها اول باید برن به تیم خودشون نگاه کنن، یعنی تیم خودشون رو جمع کنن، بعد بیان دنبال این باشن که با بهونه‌جویی رو بذارین کنار. اگه بخواید از تیمتون موفق بشه اول باید بهونه‌جویی رو بذارین کنار. مدال قهرمانی چند بازیکن استقلال گم شد که آدمی گفته که هوادارا نگران نباشن، به زودی سرمربی و بازیکنان جدید معرفی میشن و حالا من شنیدم که بازیکن خوبی قراره استقلال جذب کنه، ولی مهمترین رکن انتخاب یه سرمربی خوبه که باید ببینیم که استقلالی‌ها که توی انتخاب سرمربی که همیشه افتضاح عمل کردن و نتونستن، البته درست عمل کردن، یعنی سرمربی خوبی آوردن، ولی به علت عدم مدیریت درست و در واقع نداشتن یه مدیر کارآمد نتونستن در واقع این سرمربی رو حفظ کنن. بریم سراغ روزنامه بعدی که روزنامه در واقع فدراسیون فوتبال جمهوری اسلامی ایرانه که تیتر زده که تمام ایران تشنه میهمانی فوتبالی در قطر. که من یه اشاره داشته باشم اینجا که دیگه از این به بعد که جام جهانی 48 تیمی شده، دیگه هر کسی که سرمربی در واقع تیم ملی میشه، حالا چه امیر قلعه‌ای و چه هر کس دیگه‌ای، دیگه برای ما ایرانی‌ها حضور توی جام جهانی با وجود 48 تیمی شدن دیگه یه شاهکار حساب نمیشه، یه جشن حساب نمیشه، یه چیز عادیه. این دیگه از این به بعد تیم ملی ایران با این همه استعداد، با این همه حالا سرمایه‌ای که ما توی کشور داریم، دیگه حضورمون توی جام جهانی با وجود 48 تیمی شدن دیگه یه چیز عادی باید باشه. فکر نکنین که آقا دیگه شما میرین جام جهانی و یه کار شاق دارین انجام میدین. دیگه حضور توی جام جهانی برای ایران باید یه چیز عادی باشه. صعود از جام جهانی باید برای ما خیلی مهم باشه. صعود از مرحله گروهی جام جهانی باید برای ما جشن حساب بشه. دیگه آقای قلعه‌ای و دیگه کسایی که میان سرمربی تیم ملی میشن فکر نکنن که ما تیم ملی ایران رو میخوام ببرم جام جهانی، کار شاقی کردم. الان تیم ملی رو به منم بدن با 48 تیمی شدن جام جهانی، منم میتونم تیم ملی ایرانم ببرم جام جهانی. یعنی فکر نکنید که کار شاقی داریم میکنیم. الان دیگه صعود از مرحله گروهی برای ما جشن حساب میشه. اگه تونستین از مرحله گروهی جام جهانی صعود کنین، اون موقع ما میتونیم بگیم آقا باید جشن بگیریم. دیگه تشنه میهمانی فوتبال در قطر، واقعا من اینو درک نمی‌کنم. دیگه صعود از یه گروه خیلی آسون با این همه بازیکنی که شما در اختیار دارید فدراسیون فوتبال، دیگه جشن حساب نمیشه. این صعود جام جهانی با 48 تیمی شدن واقعا جشن حساب نمیشه. هر وقت تونستین از مرحله گروهی بیاین بالا، اون موقع میتونیم بگیم که آقا جشن باید بگیریم، یعنی واقعا باید میهمانی بگیریم. روزنامه بعدی پرتیوان ورزشیه که نوشته که حالا چند تا از در حضور نزدیکان ژنرال در نقل انتقالات که اشاره داره به ژنرال، منظور همین علی قرنوییه که اشاره داره به این که
توی در واقع آوردن چند تا بازیکن در واقع لژیونر به باشگاه‌ها مثل استقلال یا پرسپولیس، چند تا از این نزدیکان امیرقلعه‌ای هم میخوان حالا دخالت کنن که یعنی رایزنی کنن که بتونن چند تا بازیکن در واقع لژیونر رو بیارن استقلال یا پرسپولیس یا سپاهان و تراکتور که حالا رایزنی دارن انجام میدن که شاید بتونن این کار رو در واقع برای باشگاه آسان‌تر کنن. پایین نوشته سیدورف با 2 بازیکن خارجی میاد که بعد ببینیم که سیدورف میخواد چیکار کنه با استقلالی که میگم کلا رو حواس. و پایین نوشته کارتال با تیام وارد مذاکره شد که حالا دنبالی که محمد تیام رو جذب کنه. امیدوارم، میگم من از این میترسم که همون اتفاقی که برای دیابت افتاد برای تیام هم بیفته. امیدوارم تیام البته لول فوتبالیش از در واقع دیابت خیلی بالاتره و فکر نکنم عملکردش مثل دیابت باشه تو پرسپولیس. پایان نقل انتقالات قرمزها با 2 خارجی و 1 مدافع که اون 1 مدافع این بازیکن خارجی که ما قبلا گفتیم توی ویدیوهای قبلی اشاره داشتیم که بهش که یه مدافع آلانیاسپور هست که یه اسم خیلی سختی هم داره که قراره اون مدافع هم جذب کنن و حالا خبر رسیده که احتمالاً اونم جذب کنن، چون من توی نقل انتقالات توی ویدیوهای قبلی من بهش اشاره داشتم. درخواست پرسپولیس برای افزایش سهمیه بزرگسالان که اگه پرسپولیس بتونه سهمیه بزرگسالانش رو زیاد کنه میتونه امیری رو برگردونه پرسپولیس، که ما پرسپولیسی امیری رو خیلی دوست داریم. میگم با اینکه خب وحید امیری سنش رفته بالا، میگم من همیشه دوست داشتم که پرسپولیس بازیکن جوان بیشتر در اختیار بگیره، یعنی بازیکن جوان بیان، بازیکنایی که پا به سن گذاشتن برن. یعنی اگه امیری از پرسپولیس بره، با اینکه میگم برای پرسپولیس خیلی زحمت کشیده و ما خیلی دوستش داریم و ولی من خوشحال میشم که امیری از پرسپولیس بره، چون ما دوست داریم که بازیکن جوان رو در واقع داشته باشیم برای در واقع آینده پرسپولیس. این چند تا از ممکنه خبرها و ممکنه تیترهایی بود که توی روزنامه‌های ورزشی بود که دور هم خوندیم. ممنونم که تا این ویدیو با من بودین. ممنون میشم که کانال دنبال کنید، ویدیو رو لایک کنید و توی این در واقع کانال ما بررسی بازی‌ها رو داریم، پیش‌بینی بازی‌ها رو داریم و مسلماً کسایی که میخوان پیش‌بینی بازی‌ها رو بدونن ازش استفاده کنن این کانال به دردشون می‌خوره. ممنونم که تا این ویدیو با من بودید. تا یه ویدیو فوتبال دیگه شما رو به خدا بزرگ می‌سپارم.